از شما به خاطر اجراهای متعددی که با هم توی دهلی داشتیم. یک کمی صدام گرفته هست و به خاطر آب و هوا یک کمی صدا برای یک کمی تغییر کرده، اونم به خاطر فلفل باشه شاید. ما یه دوست ترانه ایرانی رو اجرا میکنیم. در آخر هم زندگی نامه طالب آملی رو برای شما به شکل روایتی که شده برای شما اجرا خواهیم کرد و نکات خیلی کوتاهی رو من در باب خود طالب آملی برای شما قبل از اجرای طالب خوانی خواهم گفت. به افتخار خودتون و گروه دست یا زهاره یا زهاره دل خبر داری بگو یا زهاره
به روایتی گفته شد از اونجایی که عشق توی هر سرزمینی تو هر دیاری اتفاق میفته، شاعر بزرگ میفرماید زندگی عشق است، عشق افسانه نیست، آنکه عشق آفرید دیوانه نیست. ما طالب آملی رو از دوران کودکی که از زبان مادرم و شعرهای بزرگم که برای ما نقل می‌کردند این چنین شناختیم. طالب آملی یکی از عاشق‌ترین شعرهای معاصر کشور ما بود.
و این عشق در سرزمین مادری ما آمل چنین در قلب و روح طالب آملی نقش است که عاشق دختر زیبارویی به نام زهره شده بود که لقب زهره چلاوی بهش میگفتن، دختری که از یک خانواده بسیار مرفه و خانواده بسیار دوست داشتنی که توی یکی از ییلاقات زیبای چلاف که خیلی معروف است، یک منطقه بسیار زیبا، اونجا به دنیا آمده بود. طالب آملی عاشق این دختر شده بود. من البته همه اساتیدی که با ما همراه شدن زندگی طالب آملی رو به زیبایی برای شما روایت کردم. من این عشق را با شعر طالب آملی که به روایت از خیلی از شعرا جمع‌آوری شده را برای شما می‌خوانم.
به سبزنی سر